خسته شدی از خورشتایی که یا گوشت میخوان یا زمان زیادی میبرن؟ این خوراک دالعدست با گل کلم بدون گوشت آماده میشه، اما جایی یه خورشت کامل رو میگیره. سریع، خوش‌طعم و مناسب روزهایی که غذای سالم و خونگی میخوای. اول از همه یه پیمانه دالعدست رو میشورم و میذارم حدود 20 دقیقه خیس بخوره. همین کار کوچیک باعث میشه هم زودتر بپزه، هم بافتش لطیف‌تر باشه. یه دونه پیاز نگینی رو داخل روغن میذارم آروم تف بخوره. وقتی پیاز سبک شد، ادویه ها رو اضافه میکنم. تف میدم تا جایی که عطرشون بلند بشه، نه بیشتر. اگه طعم ملایم تری دوست دارین، میزان ادویه ها رو کم کنید. حالا رب رو اضافه میکنم و با حوصله تف میدم تا هم رنگش باز بشه، هم خامیش گرفته بشه. پوره گوجه فرنگی رو میریزم روش. حدود 20 دقیقه زمان میدم تا کامل جا بیفته و دیگه طعم خامی نده. اگه اولین بار وارد این کانال شدید، باید بهتون بگم که اینجا قراره دور هم ساده و خوشمزه بپزیم. دالعدستی که خیس خورده رو اضافه میکنم و بعد آب جوش میریزم و میذارم با شعله متوسط حدود نیم ساعت بپزه. تو این فاصله گل کلم رو به تکه های متوسط خرد میکنم، جوری که توی غذا معلوم باشن و له نشن. میدونم گل کلم رو همه دوست ندارن، اما وقتی درست آماده بشه هم سبک و مغذیه، هم طعم غذا رو کامل‌تر میکنه. گل کلم ها رو با آب جوش، برگ بو و مقدار کمی زردچوبه حدود 10 دقیقه میجوشونم. هم بوش گرفته میشه، هم نرم میشه، ولی سالم میمونه. بعدش گل کلم رو با یک همکره تف دادم. این کار بافتش رو لطیف‌تر میکنه و عطر خیلی خوبی به غذا میده. به جای کره میتونید از روغن گیاهی استفاده کنید. اینجا دالعدست تقریباً پخته و نمک غذا رو اضافه میکنم. 20 دقیقه آخر پخت گل کلم ها رو به دالعدست اضافه میکنم و میذارم همه طعم‌ها کنار هم یکی بشن. آخر پخت یکم پودر دارچین و کمی آبگوره اضافه میکنم، نه برای ترش شدن، فقط برای طعم ملایم. اگه عطر این غذا به دلتون نشست، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برام کامنت کنید. این خوراک رو با برنج سرو میکنم. یه غذای ساده بدون گوشت که کاملا جای یه خورشت حسابی رو میگیره. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.